نه میلیون ها و بیلیون ها دلار مصرف میکنین حج میرین به این تصور که گویا خداوند باز تمام گناه ما را میتکانه، یک سر سوزن گناه تکانده نمیشه. در قرآن یک آیت نیست، بیاین کل ملا بکشه یک آیت که گفتش را باشه کسی که حج میره گناهش میتکانیم یا کم میستیم. در یگانه چیزی که گناه کم میشه انفاق، کمک به غریب، اینمی یگانه چیز است که در قرآن گفته شده. دیگه آن چی که میکنی، مثلا شما فاتحه میگیرین، ختم قرآن میکنین و باز یه شب جمعگی دیگه شب جمعگی، یا یک ذره از گناه میت کم نمیکنه، از گناه متوفا کم نمیکنه. این تنها عزیز ما منظورم نیست که دیگه این کارا رو نکنین، ما باید بکنیم. به خاطر یک کسی که یک عزیزش فوت شده، ما شما میریم که از او میشینیم غم شریکی میکنیم، اما تو به خاطر از این که فکر از او دیگه شو برش میخوایم بگوییم که در او دنیا کاکای وقت جنتا نصیب شده، مگر کاکای ما